چه شتابی. هنوز بهتره. نکن. خیلی باله. تازه صبونه خورده. او دهنت امید. ببین زیر پشت باشه کنسله. اول که اتوبانیم دیگه. این اتوبانه. این اتوبانه. اتوبان عممه. یوتیوب اتوبانه. اتوبان همته. میدونیم ما الان بزنیم تو درخت میمیریم. امروز اومدیم با یه پورش ماکان، ماشین پولدارای بالا شهر تهران. ولی امروز در حال تست کردن این پورش ماکان توربو قرار صحبت اینو بکنیم که چرا اونایی که تو ایران این ماشین زیر پاشونه خیلی پول دارن و اونایی که تو آلمان این ماشین زیر پاشونه جزو آدمای معمولی حساب میشن. ببین به عبارتی اونایی که توی ایران این ماشین رو سوار میشن میشه گفت مولتی تریلیاردرن، ولی اونایی که توی آلمان سوار میشن حتی میلیونر هم نیستن. یعنی مثلا یه آدم تقریبا معمولی هم میتونه بخره. تو که میدونی من سریال‌های ایرانی رو خیلی دوست دارم و تو سریال زخم کاری اولین بار دیدم که تو ایران یه خانم زن مالک سیما یه پورش ماکان زیر پاش بود و اونجا واقعا پشمام ریخت. گفتم ببین حتی تو سریال‌های ایرانی هم پورش ماکانو دارن. منم تو یوتیوب زیاد دیدم بچه‌ها، پورش ماکان تو ایران خیلی هست، نمیدونم چرا، ولی بریم برای تست و بررسیش. من فکر میکنم میدونم که چرا این ماشینا تو ایران بیشتر موجود هستن، ولی بچه‌هام تو کامنت ها میتونن اگه من اشتباه میگم بنویسن. من میدونم پورش ماکان یه موتور 2 لیتر 4 سیلندر داشت و یه مدتی یه چند سال پیش خیلی‌ها دنبال این بودن که پورش ماکان از آلمان بفرستن ایران به خاطر اون موتور 2 لیتری که داره. فکر کنم وارد کردن به ایران یکم آسان‌تر بود اون زمان. دقیق نمیدونم ولی 100% به خاطر مصرفش نیست، چون تو ایران اصلا بنزین خیلی ارزونه. به خاطر حجم موتورش بود. ولی این ماشینی که ما امروز داریم ماکان 2 لیتر نیستش. این ماشینی که ما امروز داریم یه پورش ماکان توربو 2.9 لیتر هم هست. 2.9 لیتر 441 اسب بخار. فیس لیفته و امروز قراره تستش بکنیم. نظرت در رابطه با رنگ ماشین چیه؟ ببین رنگش خیلی خاصه و من واقعا مثلا تنها ماشینی که دیدم یه همچین رنگی، یعنی همچین رنگ سبزی داره، فکر کنم همین ماشین بود دیگه. تا الان ندیدم. به این رنگ میگن مامبا گرین. مامبا خودش یه ماره. مامبا گرین یه زبان تو آفریقا نیست؟ مثلا مامبا یه رقص نیست؟ نه جدی واقعا اینجا چیز بذار. نه ببین مامبا یه مار سمیه. اوکی. خب و این ماشینا بهش میگن مامبا گرین. دیگه اسمش رو اینطوری گذاشتن. مثل تو نمیزنه ولی میزنه. میدونی چی تو ایران زیاده؟ پورش پانامرا. آره. خیلی. من یه پکیج فروش میشناختم، هر روز استوری میگرفت من از صفر به اینجا رسیدم، من کارگر بودم. من قوانین ایرانو نمیشناسم، درست بلد نیستم چه ماشینایی میشه وارد کرد از چه سالی تا چه سالی. ولی خب من مثلا بازم میگم مثلا من خیلی فن سریال زخم کاری بودم، اونجا خب داستان پولدارا بود. خب آره. و من دیده بودم که مثلا خود مالک یه BMW 500 زیر پاش بود، زن اولش سمیرا یه تویوتا لند کروزر، زن دومش سیما یه پورش ماکان و خود ریزآبادی همه بنز زیر پاش بود. یعنی اینا برندا بودن که پولدارای ایران سوار میشن. ولی چیزی که دیدم همه مدل قدیمی بودن، یعنی مثلا همه مثلا فکر کنم تو دوران 2010 تا مثلا 17 18 ساخته اینا بودن. برای آلمان قدیمیه، شاید باورت نشه، ولی مثلا الان یه BMW سری 3 مثلا مدل 2005 آرزوی خیلیه. بریم سراغ این ماشین اول تا ببینیم فرق یه پولدار ایرانی با یه پولدار آلمانی چیه که این ماشین رو میذارن زیر پاشون. ولی اول بریم سراغ رینگاش، دیزاین رینگای 21 ان مشکی ان و من دیزاینش رو خیلی دوست دارم حقیقتش. ببین دورش سفیده، بعد ترمزام سفیده، بعد این ماکان توربو هم که اینجا نوشته اونم سفیده. امید رینگش چنده؟ 21. ولی ببین پسند من نیست حقیقتش. چرا؟ رینگ به این قشنگی چرا پسندت نیست؟ من خیلی دوستش دارم. ببین حقیقتشو بخوای، ببین این که دورش سفیده یه ذره یه جوریه. خودش تو دوستش داری. مطمئنی؟ آره. برای من یه جوریه. بچه‌ها نظر شما چیه؟ میدونی یادش میاد یاد کادیلاک‌های قدیمی. خب اونام دور لاستیک، فکر کنم دور لاستیکشون بود که سفید بود. یادت میاد؟ تو پورش خیلی مدرن، تو خیلی ماشینا هست. بنز هم رینگای AMG همین شکلی ان. ولی سلیقه‌ایه. حالا به نظر تو پورش ماکان یا پورش کاین
کاین داداش بزرگ ماکانه. یه ذره بزرگتره به نظر من. دوتاشو ولی کاین. کاین چرا؟ چون یه ذره من خیلی تجهیزات همراهمه، هی برو این ور برو پیش امید این کارو کن، واسه همین هر چی بزرگتر بهتر. حالا میدونستی که کاین دست دوش نسبتاً ارزان‌تره تا ماکان، با اینکه کاین بزرگتره. چرا؟ ولی تو ماکان پول بیشتری واسه ماشین کمتری میدی. چه جالب. بعد چرا اینجوریه؟ خب دیگه پورشه کاین افت قیمتش خیلی بالاست، خیلی سریع ارزشش میره پایین. ماکان یکم بهتر خودش رو نگه می‌داره، یکم بیشتر تو بورسه. آره. ولی امید الان که دارم میبینم گفتی یه ذره از کاین کوچیک‌تره. آره. ولی مثلا اومدم بالا اینو سوار کردم. خب حالا اینا رو نمیدونم یادت یا نه، ولی مثلا باربند میگفتیم تو ایران. آره. ما با پراید میرفتیم مسافرت، اینجا یه دونه پارچه میذاشتیم کل وسیله‌مون تو اون بود. البته این کارو بکنید دیگه جلو سقف پانورامیکشو میگیری. آره. ولی این دیزاینش خیلی قشنگه به نظر من. یه کوچولو ماشین حتی بلک پکیج داره، یعنی تمام ایناش مشکی شدن. آره. که بین دستگیرهای در مشکیان، رینگ مشکیان، تمام دیتیل‌های ماشین مشکیان. از لحاظ کیفیتی چی میگی؟ مثلا از 1 تا 10 چند میدی به این ماشین؟ تویی که حالا ماکان پورش. آره. ببین کلا پورش ماشیناش خیلی نه کلا پورش همیشه کیفیت ماشینش خیلی بالاست، خیلی بالا. یعنی پورش واقعا ماشین خیلی خوب میسازه و همین ماشین هم کیفیت. مثلا اینکه کربن فایبر کم داره اذیتت نمیکنه؟ بابا واسه چیشه این ماشین کربن فایبر؟ خب نه ولی امید یه مرسدس بنز بلک سریس دیده بود رو کاپوتش کربن نبود، میگه آره این خیلی ما رو اذیت میکنه. ماشین بلک سریس 400,000 یورویه، این پورش ماکان 70,000 یورویه، خیلی فرقه. دیدی تسلای من پشتش کربن داره؟ فیک کربن بود. داره نه اون واقعی بود، 800 تا پولش بود. یه بار خراب کردم عوض کردم. من یه پراید هم دارم حالا اگه چوسی نباشه. میگم امید اینجا که امنه، من تو پارکینگ پارک کردم. واقعا امنه. آره امن هست. من فکر می‌کنم که شب تا صبح کارمندام شاید ماشینو جمع بکنن. فکر می‌کنم یه ببین عقب ماشین 4 تا اگزوز مشکی داریم که خیلی خوشگله به نظر من. خب ماشینا خیلی اسپورتی نشون میده. ولی اصلا هم کوچیک به نظر نمیرسه این ماشین. نه خوبه، قویه. به نظرم خیلی قشنگه از عقب. مثلا من حدس نمی‌زنم ماشین کوچیک‌تری باشه نسبت. دکمه‌ش اونجا بود. یعنی من اگه این ماشین رو می‌خریدم بچه‌ها 2 سال طول می‌کشید اینو یاد بگیرم. یعنی اولش اینجوری تست می‌کردم. مگه نگفتی کربن فایبر نداره؟ راست میگی. اینجا پیدا کردم واسه. حالا ماشین خوبی شد واسه. الان اوکی. کی کربن فایبر تو صندوق عقب می‌ذاره؟ ولی به نظر من کربنم الان یه ذره قدیمیه. قبول داری؟ مثلا خز نشده؟ نه. واقعا طلا خز میشه که کربن فایبر خز بشه. بگذریم بریم سراغ صندوق عقب. اوکی. بچه‌ها صندوق عقبش خوب جا داره امید. آره. خوبه. حالا همه چیز ماشین بدی نیست. تو این صندوق عقب راحت 2 تا 3 تا چمدون گنده جا میری. نه 3 نفر بیشتر من چون اینجوری تو آدم میشماری؟ من چمدون میشمارم تو آدم. یه ریل دیده بودم یه مافیا رفته بود خرید کنه، بعد یارو داشت میومد میگفت این چقدر سفته، این منم داره میبره، این چرا وای نستاد. هر ماشینی باشه بعد وایسه. بعد فروشنده میخواست نشون بده که صندوق بزرگه، میگه چمدون جا میشه، اینا علاقه نداشتن. بعد خودش رفت دراز کشید گفت 2 نفر جا میشه. بعد اینا گفتن عالیه میخرم. به کارمون میخوره. مافیا بود. به کارمون میخوره. ولی یه چیز بهت بگم، ملاک خریدن ماشین من تو ماشین شاسی بودم میدونی چیه؟ من اول از همه صندوق عقبو باز میکنم. خب بعدش چون میگم که تجهیزات زیاد دارم، بعدش نگاه میکنم ببینم که آیا اینجا باز هست یا نه. اگه اینجا باز باشه و این زیاد عمیق نباشه برای من اوکیه. حالا این اوکیه؟ عالیه. چون مثلا نگاه کن یه چیز بخوای راحت اینجوری خم میشی برمیداری. ولی ماشین لیموزین کور شده. یه ذره اینجوری بعد خم بشی اون بده. چشم نه یه کسی الان یه چیزی کرد تو چشم. جدی؟ بعد من یه رفیقایی هم دارم امید، اونا اگه جلوشون خم بشی خطرناکه. اونا رو به حواست باش. واسه همین هر چی ماشین بالاتر باشه خم نشی بهتره. قزوینی ام؟ نه ولی بدتر. درب باکش سمت راست. چه جالب. مثل پراید من کلیدی نیست. چقدرم تمیزه. خب بچه‌ها تمیزش کردن واسه ویدیو. فکر کردی از کارخونه تمیزه بعد 3 سال؟ ولی دیزاینش خیلی پسندمه. ببین پشتش یه ذره کجه، یعنی اسپورته. بعد در کل ماشین اوکیه. من خیلی باش. بریم اتاقش رو چک کنیم. بیا سوار شیم از توی نگاه بندازیم. تو برو پشت فرمون، من اینورم. ببین از تو کیفیت ماشین واقعا بالاست. این نگاش بکنی این چرمه، بعدش دوختاش سبزن، این رنگ ماشین، صندلیاش فولن. چی میگم بغل دکمه ها رو ببین. نگاه کن صندلی‌ها چقدر فولن، تمام دکمه ها رو دارن. همه چیز دارن. حتی فرمون ماشین نگاه کن کربن فایبره. بعد صندلی ماساژ هم داره؟ نه ماکانا ندارن. بعد نگاه کن سیستم جی پی اسش آپگرید شده به جدیدترین سیستم پهن. می‌بینی چقدر گنده است. خیلی قشنگه. اینجا کربن فایبر ولی کربنش فرق داره.
این دیزاین مخصوص پورشه، این کربن اینجوری. آره. خیلی قشنگه. نظرت رو فرمون چیه؟ خوشگله، عالیه. پرفکت. باحاله. بعد نگاه کن این وسط دیزاینیه که الان دیگه به نظر من خیلی ساله تو بازاره. میدونی اولین ماشین که این دیزاینو داشت کدوم ماشین بود؟ کدوم پورش بود. پورش خدایا پانامرا. دقیقاً. اولین پورش پانامرا که اومدن تو بازار این وسطشون این شکلی بود. و پورش از اون موقع تا الان اینو نگه داشت تا آخرین فیس لیفت این ماشین الان اومد که دیگه فول الکتریک شده. دیگه جدیدترین پورش ماکان دیگه ما اصلا بنزینی نداریم. اینم برقی شد. دقیقاً. ولی نگاه کن به نظر این خیلی باحاله چون که هنوز هم تاچ هم های رزولوشنه، هم دیجیتاله، هم آنالوگ، هم دکمه داری. من مثلا خوشم نمیاد تو ماشین همه چی فقط با تاچ باشه. بعضی از فانکشن های ماشین رو دوست دارم با یه دکمه بتونم انجام بدم. خیلی اینجوری هستم. مثلا من خودم الان خیلی دوست دارم مثلا اینجا کلی دکمه است، کولر راست، کولر چپ. مثلا هوا رو که میخوام گرم و سرد بکنم دوست دارم اینطوری بکنم. دوست ندارم تو یه دیسپلی ماشینایی بزنم بالا پایین، میدونی؟ منم دوست ندارم. ماشین من اصلا اینجوری نیست. ماشین من خیلی دکمه داره. پراید فقط 4 تا داره. اوه عجب صدای اگزوزی هم داره. اگزوز باز میشه. لوله اگزوزا باز میشه. بعد ببین بچه‌ها باندای داخل کابین این بغل هم هست، یعنی تو در این بغل باز و بسته میشه. بسته. بزن. باز. آره این تفاوت صداش خیلی زیاده. خیلی باحاله. باحاله. یه شاسی بلند با یه همچین صدای اگزوزی پورش باشه دیگه آدم چی میخواد؟ همه چیز داری. پورش ماکان توربو میشه به ایران وارد کرد یا نه؟ نمیدونم. سوال از بچه‌ها میشه به ایران وارد کرد، ماکان معمولی نه ولی توربوش. بعد داخل داشبوردش هم ببین امید کیفیتش خوبه. خودکارو ببین. آره واه خودکار پورش خیلی باحاله. اینو گرونه؟ نه. بذار من خودم بذارم شما رو. خودم ببینم. بابا میخوام دوستان ببینم که این تو داشبورد درش هم بابا داخل داشبورد بود دیگه. ای بابا مگه ما چیکار کردیم حالا؟ ولی بچه‌ها مخمل داخلش هم خیلی باحاله. امید ماشین رو بدون خودکار فروش میده. ساوند سیستم ماشین بورمستره و کلا این پورش ماکان کلا فول آپشنه. بورمستر بهتره یا بوزه؟ بورمستر. بعد میدونستی این مدل ماشین یا بوزه داره یا بورمستر. بعد جزء آپشن‌های ماشین دیگه یا معمولی سفارش میده یا بوزه یا گرونترینش بورمستره. و خفن‌ترین چیزم که این ماشین داره سقف پانورامیکشه. آره دقیقاً. سقف پانورامیک. سقف بازشه دیگه بابا. سقف تایتانیک هستن بگو چه فرق میکنه؟ جدی تایتانیک میگن؟ آره. بعد ساعت جلوشون سقفش اسپورت خیلی قشنگه که پورش رو نگه داشته. اسپورت کرونوگراف میگن. نگاه کن اینجا سقفش همش جیر مشکی هم هست. من مشکی خیلی دوست دارم ولی به درد یوتیوبرها نمیخوره چون داخل کابین تاریک میکنه. حالا مهران قبول داری؟ به نظر من اینه، من میگم اونی که تو ایران این ماشین رو میذاره زیر پاش خیلی پولدارتره از اونی که تو آلمان این ماشین رو میذاره زیر پاش. چون که مثلا الان این ماشین اینطوری تو بازار ایران اگه باشه چنده؟ ببین حداقل قیمتش رو اینجا بهم بگو. مثلا این ماشین الان 21 51000 کیلومتر کار کرده. تو بازار آلمان 70000 یورو قیمتش. ببین تو ایران تقریبا 5 برابرش کن، یعنی حداقلش 5 برابر، بین 5 تا 10 برابر. اگه اینجا ارزش پول رو 5 برابر بکنی میشه یه 350000 تا. با 350000 تا رولز رویس کالینن میخری تو آلمان. دقیقاً. یعنی یکی تو آلمان میتونه کالینن بخره رولز رویس ولی توی ایران باید بره پورش ماکان بخره با همون پول. و اون پول تو ایران چقدر سخت‌تر در میاد تازه. خیلی. مثلا تا بیای تو ایران 350000 یورو در بیاری، پس نه فقط در بیاری، پس انداز بکنی که بتونی پول ماشین رو بدی. خب باید خیلی بیزنس بکنی، خیلی پول در بیاری تا بتونی ماشین رو بذاری زیر پات. ببین به نظر من تو آلمان یه دکتر، یه مهندس میره یه همچین ماشین حالا یا میخره یا لیز میکنه. خب لیز بچا همون کرایه است ولی خب خیلی ارزان‌تر باهاتون در میاد. مثلا همین پورش اگه بخوای لیز بکنی تقریبا ماهی 1000 یورو. 70 تا دیگه نوش بخوای لیز کنی. نوش رو بخوای لیز کنی تو مایه 1500 تا 2000 یورو. آره. اگه مثلا همینو بخوای لیز بکنی آره مثلا 1200. آره. بعد یه دکتر حداقل ماهی 5000 تا در میاره. آره. براش قابل پرداخته. میتونه بده. ولی تو ایران یه دکتر نمیتونه چنین ماشینی بخره مگر اینکه اون دکتره 10 تا مطب داشته باشه. یه کارخونه دار میاد این ماشین رو میخره. ولی یه کارخونه دار تو آلمان چی میخره؟ یه کارخونه دار تو آلمان دیگه میره تو نخ بنز مایباخ، میره رولز رویس کالینن، لامبورگینی اوروس هم که 300000 تا پولشه. دقیقاً. حالا یه لامبورگینی اوروس تو ایران چقدر پولشه؟ هست؟
به خدا یه حالا وارد شده به من ایران؟ ندیدم واقعا ندیدم. کالینن رو دیدم. من بعضی وقتا یه ویدیوهایی میبینم که خیلی حال میکنم، مثلا یهو تو خیابونای ایران ماشینای مثلا لامبورگینی میبینم یا مثلا رولز رویس میبینم. اینا دست کیان این ماشینا؟ نمیدونم امید، ولی من کالینن یک بار دیدم ولی واقعا سواله که دست کیه. دوست دارم بیشتر اطلاع نشی بهتره تو ایران. این چرا؟ من یکی رو دیدم لامبورگینی داشت، بعد میگم من هر محله‌ای که میرم پلیس منو میبینه سری منو نگه می‌داره که به داخل ماشین رو ببینه. جدی میگم بچا، اینو پسره میگه، حالا دروغ یا راستشو نندازید گردن من، ولی یه جوری اذیتم. آلمانم پیش میاد. منم تا حالا خیلی دفعه شده منو نگه داشتن، چون که مثلا یا خواستن ماشین رو ببینن یا خواستن با خودم سلام علیک بکنن. یعنی پلیسا خودشون حال میکنن. نه ببین، به نظر من حالا انقدرم دیگه تو ایران مثلا سوار لامبورگینی شدن خود دیگه واقعا یه چیز خیلی جالبیه. بیش از حد لاکچری. و من فکر میکنم کسی که این کارو میکنه خب یه وظیفه هم داره که اینو با مردم شیر بکنه این تجربه رو. 100%. فکر میکنم اوکیه. خب دیگه بالاخره مردم ایران هم حقشو دارن این ماشین اینطوری. دیدگاه تو اینجوریه ولی خب خیلی هم دیدگاهشون فرق داره. ولی من 100% باهاتم. تو مثلا خودت میدونی عقیده منم همیشه این بوده، مثلا اگه من با بوگاتی میرفتم جایی که مثلا دیگه تو اروپا خیلی تاپ ترین ماشینه، من همیشه در ماشینو باز میکردم، به خصوص مثلا بچه تو کل دنیا. آره من تصحیح کنم حرفتو. خب آره من همیشه در ماشینو باز میکردم و مثلا به خصوص بچه‌ها رو دعوت میکردم که مثلا بیاین تو ماشین بشینیم. ببین اون انرژی که به اون مثلا شخص میدی 10 برابرش تو زندگیت میاد و یکی از دلایل موفقیتت همینه. تو فکر می‌کنی این ماشین چقدر قدرت داره؟ 441 اسب بخار، 550 گشتاوردشه. 0 تا 100 رو خونده بودم 4.3 اگه اشتباه نکنم. خب نظرت چیه؟ اینو الان بندازیم تو اتوبان تستش بکنیم؟ میتونیم بندازیمش تو اتوبان و کل صحبتامون رو بخوایم خلاصه کنیم، اونایی که تو ایرانن فکر میکنن که مثلا درآمدشون اگه دلاری باشه خب خیلی خوبه، ولی خب همین الان یه مثالی زدیم که همین ماشین توی آلمان در میاد 70,000 تقریبا دلار یا یورو، تو ایران در میاد 350 یورو یا دلار. یعنی اگه حتی تو ایران درآمد دلاری هم باشه بازم زندگی کردن سخته و این خیلی غم انگیزه. امید یه سوال دارم. الان اگه تو بری ایران، خدایا 2 هفته پیش داشتم برای خودم فکر میکردم تو ایران مثلا نزدیکترین کسی شخصی رو که داری کیه؟ پسر خاله. یعنی فامیلای نزدیک. الان اگه بری ایران مثلا 2 هفته بخوای بمونی چه ماشینی سوار میشی خودت؟ برای من مثلا برات آماده است کرایه میکنی؟ نمیدونم، هیچ برنامه‌ای ندارم. البته خب غیر خانواده‌های خودم خب دوستای خیلی نزدیک هم هستن، بچه‌های خیلی باحال که بالاخره ردیف میشه یه ماشین هم درست. یه چیزی بگو. من حتی دوست دارم اگه چند وقتی که بخوام برم ایران، حتی مثلا با اونایی که ماشینای خیلی لوکس تو ایران سوار میشن میت بکنم، دوست بشم، ببینن کیان، چه نوع آدمایی هستن، چه نوع ماشینای تو خیابونای تهران هستن. من خودم خیلی علاقه دارم مثلا بیشتر تو کامیونیتی تهران باشم، مثلا ببینم چه ماشینایی، چه آدمایی، چه داستانایی. دقیقاً خیلی جذابه. منم همچنین. آقا بریم برای تست ماشین. من برم یا تو؟ میخوای اول تو برونی بعد من؟ لیتس گو. بریم برای تست این پورشه زیبای ما. رنگ ماشین مثل شرکه. امید میاد میگه بامبایی. مامبا. با شنیدی؟ با خب برو دیگه. گفتم مامبا. آقا بریم برای تست ماکان ما. امید ولی استارتش خب هنوز دکمه‌ای نیست. نه ولی کلیدیه. خیلی باحاله. من دوست دارم. ولی چیزه کلید عجب صدای اگزوزی داره. ولی هستش. یعنی کلید ثابته تو ماشین. راست میگی. چه جالب. من کلید تو جیبمه. همین الان فهمیدم. بعد کلید پورش هم خودش یه ماشینه. آره. این خیلی جذابه. اون موقع که اولین بار این دیزاینو زدن رو پورش پانامرا اتفاقا بود که کلید ماشین رو شکل خود ماشین می‌زدن. خیلی اون موقع این دیگه تاپ ترین چیزی بود تو بازار. امید 3 تا مدل ماشین بهم بگو یا 3 تا برند که کلیداشون همین جوریه، شاید دیزاین ماشینه. نه اون یکی رو نمیخوام بهت بگم. نه اون یه آپشنه، کلید اورجینالش اینجوری نیست. یکیش پورشه، اون که نمیخوام بگم که تو دنبالشی تسلا. نه ولی تسلا نداره، چون تسلا یه آپشنه، بعد 230 یورو پول بدی که اون کلید ماشینی رو بخری. آره ولی داره. من نمیشناسم. واقعا نیستا. من نمیشناسم. یعنی من الان با اون ماشینایی که من سر کار دارم، بنز نه، فراری نه، لامبورگینی نه، نمیدونم بوگاتی نه، پاگانی نه، کونیگسگ نه. یکی از بهترین آپشن‌های این ماشین دوربین 360 درجه‌شه. چقدر هم کیفیتش بالاست. آره کیفیتش هم خیلی بالاست. همه چیز ببین. دست من الان دستمو نشون نداد ولی بیارم عقب یهو میاد تو تصویر. می‌بینی؟ این چیه؟ دست منه. آره. اینطوری بکن. یا
حالا باش بعد بازی خیلی نکن. خرابش آره نکن. خیلی جذابه برای من، خیلی جالبه. اوکی صندلی اگزوزمون- چطوره؟ صندلیش خیلی بالا. ببین خشکه. خوش به نظرم ماشین جدی و خشکیه و همزمان با آپشن بالا. اولین نکته‌ای که میتونم بگم اینه که فرمونش خیلی نرمه نسبت به حالا هر ماشینی که من سوار شدم، در حد مثلا یه رولز رویس فرمونش نرمه. تو که من خب ماشینی که الان سوار میشم فرمونش هیدرولیک نیست. اینم هست. مهران تو پراید میاری واسه تست من پورش. بچا من هنوز یکم این هنوز بنا و اینجا، بالانس آره، نیست. هنوز با پراید اینجا، ولی خدایش با پرایدم حال کرد. خیلی حال کرد. یعنی اون بچه‌ها که هنوز ویدیو رو ندیدن حتما برین ویدیو پراید رو ببینید که با هم تست کردیم. خیلی کیف کردم اون روز با پراید. خدایش حال داره. خب امید پرش چرا اینجوریه؟ احساس میکنی 100% روش کنترل داری؟ چون که 100% روش کنترل داره. آره دقیقاً. بعد این حسو من تو عروس هم داشتم. آره. خب ولی تو می‌دونی پرش چرا؟ خیلی بیشتر. میدونید چرا؟ چرا؟ چون که لامبورگینی و پورش همه جزء گروه فولکس واگنن. خیلی باحاله و همونجوری که خودت گفتی این وسط کلی دکمه داریم. اینجا میایم سراغ مثلا نسل آینده، یه مانیتور خیلی بزرگ، ولی اینجا دوباره همه چیز دیزاین قدیمیشو حفظ کرده. دقیقاً. کیلومتر مثلا من هم میتونم اینجوری ببینم با اخربه، هم میتونم دیجیتال ببینم. کمک‌های ماشین خشک ولی خیلی خوبه. همه چیش عالیه. اصلا من نمیتونم از این ماشین حتی یه دونه ایراد نمیتونم بگیرم. فرمونش هم راحته. رنگشو الان دوست دارم. دوست داری؟ الان دوست دارم. اسم رنگش چیه؟ اسم رنگش سبز هالکی. مامبا گرین. فرمون تو گرم کردی نه؟ نه. دهنت. اومده صندلیای منو گرم میکنه. او یه شتاب ریز میدم. برو. اوه چه شتابی. خیلی باحاله. چه شتابی، چه ساوندی هم داره ماشین. آره چه ساندی، خیلی از پراید من بهتره. نه ولی خیلی شتابش باحاله. تا حالا اینو نشنیدم کسی سوار پورش بشه بعدش ذوقش این باشه که بگه خیلی از پرایدم بهتره. پنجره رو بدم پایین، چه صدای اگزوزی انگار. واو. این اصلا دنده رو بده پایین با دست. حالا گاز بده. سه بیشتر گاز نمیاد. بده. گاز بده. واو. خیلی باحاله امید بعد از این ویدیو من عاشق پورش کردی. آره واقعا من عاشق پورش کردم. اصلا در کل پورش 911 هم که سوار شدیم اصلا بی‌نهایت خوب بود. به فارسی میشه پورش مکان. دیگه کسی که این پورش میخره مکانش هم جوره. بچا امیدم اهل دل همه رو بلده. ببین دنده رو گذاشتم رو منوال. اوکی خودش دوباره رفت روی اتوماتیک. خودش دوباره میره روی اتوماتیک. خیلی جالبه. اینجا حتی یه ناویگیشن کوچیک، مپ کوچیک اینجا میتونی بندازی. بعد ماشینم با این دکمه که اینجا داره بازم میتونی بندازی رو حالت اسپورت. مثلا ما الان اسپورتیم. اسپورت پلاس. اسپورت پلاس اینه. دیگه خیلی وحشی میشه الان. اوه هنوز بهتره. وای نکن. خیلی باحاله. این حالت اسپورت رو به من نشون میدادی، بعد زودتر نشون میدادی. گفتم عمدن نگم تا خودم بشینم پشت فرمون. خیلی خفنه، من خیلی دوستش دارم. اینی که ماشین یکم جمع و جوره، یکم اسپورتیش میکنه به نظر من. بله درسته. ببین هم اسپورت هم شاسی بلنده. مثل خودت. این خیلی باحاله. ولی خب داخل که میشینم پام به اندازه کافی جا داره. من خیلی اذیتم میکنه مثلا این کنسول وسط خیلی پهن باشه، ولی این اوکیه. من فکر میکنم اونی که مثلا عقب بشینه یکم جاش ناراحته تو یه راه طولانی. آره 100%. ولی خب کسی که پرش داره دیگه معمولا 2 نفرن، درسته؟ تهش 3 نفر است. 4 نفره. تهش دیگه 4 نفر است. 5 نفره. تهش دیگه 5 نفر است. شاید هم پارتی 6 نفره باشه. خب دیگه حالا اون آخرشه دیگه. 70 چی؟ دیگه دهنت سرویس. خب برو یه اتوبوس بگیر. 8 نفرم دیدم. اون دیگه گنگ اون سایتی رو که میری این پارتیا رو میبینی رو عوض کن. از یه سایتی دیگه ببین. gangbangzade.com. خب حالا تو با ماشین روندی. نوبت منه. ببین من به کیفیت این ماشین واقعا 10 از 10 میدم. خیلی باحال حال کردم. من حتی یه بار یه ایده زد بزنم. مثلا گفتم یه روزی اگه تسلا رو بذارم کنار یه پورش کاین بگیرم. خب مثلا در آینده. ولی الان ماکان دیدم، از ماکانم خیلی خوشم اومد. ولی من نظرم اینه، فکر میکنم که تو بعداً بری یه کاین بگیری به جای ماکان. چون بزرگتره. با همون پولی که واسه ماکان میخوای بدی میتونی یه کاین خفن‌تر بخری. با جای بیشتر، آپشن‌های بیشتر. کاین هم تو بازار ایران هست؟ کاین هم هست بله. ماکان رو دیدم. ماشین یهو جلوم یه ترمزی زد. یهو بچا من قلبم اومد تو دهنم، گفتم آخ 70,000 یورو. زدیم. آره دیگه. حالا میدونی چی جالبه؟ چی؟ این ماشین رو من تازه 2-3 هفته پیش تو چنل یوتیوب آلمانیم تو امید کاف خریدم. که ما همینا هم تو چنل فارسیمون هم داریم اتفاقا و بچه‌ها الان میتونن و بچه‌ای که توی آلمانن همین الان میتونن به اینستاگرام من پیام بدن، مدل ماشینشون رو بگن و ما هم دعوتشون میکنیم به استودیومون
تو ماشین رو ازشون بخریم. امید چه ماشینایی دوست داری بخری از بچهای من همه ایرانی؟ نوع ماشین، من واسه خرید ماشین یا واسه ویدیو گرفتن خرید ماشین همه نوع ماشین دوست دارم، از ارزون تا گرون. خب امید، من این ماشین رو میسپارم به تو، باش مهربون باش. خب باش. گاز اینا رو که میدونی کجاست؟ اون کلاش مهران. نداره، اتوماتیکه. یه ثانیه فقط یه ثانیه واسه چپی ترمزه، راستی گازه، با یه پا رانندگی کنه. چونم تو بیا بشین رو صندلی شاگرد. میدونی چرا به این رو میگن پات؟ نه اوکی. خودت تنها. میدونی به این چرا من میگن تنها. شاگرد؟ چرا؟ چون که الان قراره بهت یاد بدن که آدم چه شکلی با یه پرش باید برونه. بچه‌ها ویدیو از همینجا تمام، من دیگه میرم. خب امید جان، خیلی ازت ممنونم که نه بفرما. من ویدیو این هنوز پشت تموم ماشین نشده. بودم گاز. نه بحث ویدیو نیست. احساس نمی‌کنی دستام یه ذره خیسن؟ خب اینجوری گاز میدادی نکن. کلا خیسم کردی، ازم شستی منو. چرا چی شد؟ هیچی، ماشینت پاشید رو من. آه دکمه تنظیم فرمانشون پایینه نه؟ یه ساعت من داشتم دنبالش میگشتم. یه ساعت من دنبال این دکمه اینجا بودم. نپرسیدی؟ خب دیگه ببین بعضی وقتا غرور دونستن نمیذاره آدم بپرسه، میدونی؟ امید او دهنتو امید، یا اول فاز امید. نه واقعا ببین این کارا جاش تو اتوبانه، خداییش تو شهر نیست. آها بگو. انجام بده. من که کاری ندارم بهت، من که بهت کاری ندارم. خب دیگه آقا موقعی که پورشه رو میندازی تو اسپورت پلاس، خودت هم باید اسپورت پلاس باشی دیگه. موافقم. وگرنه این که فقط شوسیه. خب بچه‌ها این دید من بچه‌ها این دید من به عنوان شاگرده. خب ببین خشکی اگه گذاشت من الان یه سکانس بگو بگیرم دیگه. میخوام بگم ببین حتی داشبوردهای ماشینم خب دیزاینش اینقدر قشنگ و صافه که به خشک بودن ماشین توجه میکنه. این ماشین خودته، حالا من که یه تیکه گوشتم، حالا زخمی هم بشم خوب میشم، ولی این ماشین اگه بزنی صافکاری میخواد، بتونه میخواد، اینو بهت بگم. ماشینم نمیزنی. آره ماشین خودته. برام پورشه بی ام و 100% پورش. پورشه مرسدس. ببین زیر پورش باشه کنسله، مثل زیر پورش. ایران سر هم کنسله. ایران سر هم کنسله. دیگه چی کنسله؟ دیگه عشق ابدی کنسله. دیگه عادی هم کنسله. به نظرم پورش خیلی بهتره، خیلی خفن تره. مثلا پورش داره لامصب میاد تو برندهای لوکس. میدونی منظور من چیه؟ نه. مثلا داره رقابت میکنه کم کم با مثلا 911 قیمتاشو که دیگه دیدی چقدره. به نظرم خیلی داره خودشو میاره به سمت جلو. پورش همیشه لوکس بود مهران جان. اوکی ولی اصلا همیشه رو به جلوه. به نظر تو پس رفتی داشته برند پورش؟ خب همونو دارم میگم. مثلا یه مدت بی ام خیلی خوب بود، ولی به نظر الان دیگه بی ام مثل قدیم نیست. تسلا چی؟ تسلا که کلا رید. کلا گند زد ایلون ماسک رفت با ترامپ. اول فضل عباس یا اول فضل عباس، امیدوار جان من درست رانندگی کن. 140 تا تو چی؟ تو اتوبانیم دیگه. این اتوبانه. این واسه یوتیوب اتوبان همته. چقدر نقشه که اینجا هست خیلی باحاله. اینو میتونی بذاری اونور؟ آره. بزنم چیکار می‌کنه؟ واه. زومش رو میتونیم. بچه‌ها نمای کیلومتر پورش حالش رو ببرید. الان 3Dه. قشنگ درختان بهت نشون میده. امید جمع جوره با حال ماشین. 3 تا ماشینه. شاسی بلند بهم بگو که سواریشون خیلی بهت حال داده. لامبورگینی اوروس، رولز رایس کالینن. مطمئنم این پورش هم هست. مثلا کاین هم باحاله، ولی مثلا ماشین خوبی ها، نمیشه گفت ماشین خوبی نیست یا ماشین جالبی نیست، ولی خب دیگه مثلا 3 تا مشتی ترین شاسی بلند رو که بخوای بگی، خب 100% لامبورگینی اوروس، 100% رولز رایس کالینن، 100% بنتلی بنتایگا، استون مارتین دی بی ایکس، بنز جی ال اس، بنز جی. نگو ولش کن. ولی جی ال اس یا این جی ال اس. جی ال اس. آره. به نظر من این ماشین تو ایران خب واسه پولداراست. آره. ولی این ماشین تو آلمان بیشتر واسه خانوماست. خیلی کوچیکه، خیلی جمع تا جوره. 2 دقیقه پیش میگم مهران ماشین چطوره نمیخوای بخری؟ مهران چطوره؟ مثلا بهت میاد ای آدم زرنگ، ای آدم زرنگ. برای خانوماست نه؟ آره یکم خانومیه دیگه، جمع جور خوشگله. میدونی که بیس این ماشین با بیس آودی Q5 یکیه؟ نه نمیدونستم، الان میدونم. میدونیم ما الان بزنیم تو درخت میمیریم؟ نه با 110 تا نمیریم. میمیری با پورش 110 تا؟ آره مردی درجا. مطمئنی؟ تو با 110 بزنی توی درخت تمومی. البته بستگی به کلفتی اون درخت هم داره. هرچی کلفتر بدتر.
دردش بیشتره. هرچی کلوفتر دردش بیشتره. امید یه سواله، اگه با 200 تا با لامبورگینی تو اتوبان تصادف کنی چه اتفاقی برات میفته؟ اتفاق خیلی بدی احتمالاً. خب اونو که میدونم، ولی به نظرت مثلا آدم میمیره چه جوریه؟ اسبا رو می‌بینی چه خوشگل. آره خیلی باحال. بگیری؟ الان میخوای گاز بدی نه؟ نه اسبا رو می‌بینی؟ بچه اسبا چقدر قشنگن. من اسبا خیلی دوست دارم. جدی؟ آره. وای آقا جلو رو چقدر خفنه. امید سرم گیج میره وقتی که دیو ترمز میزنی. وقتی سمت شاگردم اینجوریه. تو هم اینجوری میشی؟ معمولی دیگه نه؟ آره. با خصوص موقعی که تو پشت فرمون میشینی آره من که میشینم کلا تو سر گیجه. ما قبلا هم گفته بودیم خیلی باحاله. ماشین خوش، اسپورت، بیش از اندازه ایمن و ماشینی که واقعا آدم لذت میبره پشتش میشینه. ببین تو با 70,000 یورو چه ماشینی میخری؟ من اگه 70,000 تا داشته باشم به احتمال زیاد یه تسلا مدل X 2018 میخرم 30 تا. خب 40 تاشم میذارم تو حسابم. یا اینکه یه پورشه کاین دیزلیه خب که مثلا 150,000 تا رفته باشه میخرم 25 تا 30 تا 40 تاش هم میذارم تو حسابم. میدونی من الان یه تسلا مدل X 100 تو امید کاف داشتم. 300 آره چه سالیه؟ 300 دی 2018 اوکی 80,000 کیلومتر سفید بود اوکی بود دیگه. ایرادای تسلا رو داشت ولی رو هم رفته. سوپر چارجر فریز داشت. سوپر چارج داشت. چند خریدی؟ نخریدم ماشینو. چند بود انگه بوده؟ مشتری 32 تا میخواست من دیگه تا 29 تا رفتم. 32 تا؟ آره خیلی خوبه. میدونم ولی نخریدم. میخوای ماشینو؟ آخه 32 تا هم خیلی افت قیمت داره. هنوز داره فکر میکنی؟ این ماشین دیگه با فریز سوپر چارج دیگه تا خراب شه باید باهاش برونی به نظر. آفرین. من حساب کردم با تسلا تا الان بیش از 12,000 تا پول بخت داده. اون فریه هنوز سوپر چارجش. آره اون ماشینم فری میشه. ما دورامون رو تو اتوبان هم زدیم. امید کاپوتو میری بالا؟ به بچه چقدرم کاپوتش باحاله. قشنگ کاپوت که میره بالا مثلا انگار ماشین تو صافکاریه. میبینی جای چراغاش معلومه؟ خوشگله. خیلی خوشگله. خیلی خاصه. موتور ماشین. آره موتور ماشین 6 سیلندر 2.9 همونجوری که بهتون گفتیم و موتورش هم بی توربوه. دقیقاً. امید یه مدت آفرین چراغای پشت می‌دزدیدم. این چرا یه نفر اومده بود نشون داده بود که یه چه می‌دونم یه دونه سیخ رد می‌کنی زیر چراغ و تو مدلای مخصوصا تو مدل قدیمی کاین آره اون قفلو که باز می‌کنی کشویه میاد بیرون. بعد امید یه مدت بود هر پرشی تو آلمان میدیدی دو تا چراغ جلو رو نداره. دقیقاً می‌دزدیدن ولی دیگه تغییر دادن. می‌بینی الان چراغا پیچ شدن که دیگه کسی نتونه اینا رو باز بکنه. واقعا این پیچا رو به خاطر دزدی اینا تغییر دادن. آره اینم پلاستیک سفته بستن که نتونن راحت بیارن بیرون. دوستان همش سبزه. خیلی خوشگله به نظر من. خیلی باحاله. آقا الان ماشینو درست بغل داداشاش پارک کردیم آره پورش کاین نسل اول فیس لیفت، پورش کاین نسل 2 اینجا و می‌بینی الان یکم فرق ماشینا رو و پشت سرش داداشای بزرگشن. اقواماشن لامبورگینی‌های اوروس. چرا اقوامشن؟ چون که لامبورگینی و پورش دو تاشون جزء فولکس واگن آگه هستن. یعنی در اصل کارخونه‌ای که اینا رو میسازه صاحبش همش یکیه. آودی، فولکس واگن، پورش، حتی تا چند وقت پیش بوگاتی که الان دیگه فروختنش جداش کردن ولی همه اینا جزء فولکس واگنن. الان من دارم تفاوت اوروس رو با ماکان می‌بینم. اوروس خیلی بزرگتره. خب ببین مهران اینه که من بهت میگم این لامبورگینی اوروس آلمانه، اینم لامبورگینی اوروس ایرانه. دقیقاً همینه. اوروس بچا امید به کیفیت سواریش رتبه 1 داد. اول اوروس بعد گفتی کالینه. خیلی خفنه. باحاله. یه ماشین قرمز اون پشت اونم باحاله. ولی حالا دیگه بچا قبلا منو با تسلاش پاره می‌کرد. حالا دیگه از موقعی که پراید خریده خودت گفتی چرا برخی سوار میشی. با کمال و پررویی شب کجا گذاشتید؟ ماشینا رفت خونه واسه خودش. من ماشینو بردم امروز صبح گذاشتم. امروز دوباره آوردیش؟ آره. امید این ابهت نمایشگاه از 3-4 تا ماشین از خودت بیاری دیگه یواش یواش مردم فکر میکنن بگن امید داره ورشکستگی اعلام میکنه. لول ماشیناش خیلی اومده پایین. خیلی جالبه. ببین یه دونه پراید، بغل یه دونه جی، اینجا یه دونه بنتلی. بعد اینجا مثلا این چیه؟ رنج رووریه که دیفندر من نمیدونم چه مدلیه دیفندر دیگه نماش کن. اونی که فلز رو کاپوتشه. اوکی بعد تفاوتش با رنج روور معمولی چیه؟ دیفندر مثل جی و جی ال اس، رنج روور بیشتر جی ال اس، دیفندر جیه. یعنی مخصوص حالا آفرود و کارهای چیزه. فرم ماشینو ببین.
این فرق میکنه. خوشگله. شاسیش هم یه ذره بالاتره، لاستیکاش خیلی بزرگه، بعد کلا دیزاین شبیه مکعب آفروده، مثلا یه مکعبی که ماشین اینم لند روور اگه میخوای یه بار، اگه بچه‌ها میخوان لند روور هم میتونیم تست بکنیم یه بار. موافقم. بچا حتما توی کامنت ها بنویسید که ویدیو بعدی مثلا یادمون رفت لند روور تو ایران، لند روور زیاده تو ایران. آره تو ایران زیاده. آره من دیدم. درسته؟ زیاده. بچه‌ها اصلا بنویسید، یکم به منم یاد بدید. من دوستم از شما هم یاد بگیرم. تو کامنت ها یکم واسه من اطلاعات بیشتری بنویسین در رابطه با بازار ماشینای لوکس ایران، کیا سوار میشن، چون ماشینای خیلی تو بورسن، از چه سالی تا چه سالی ماشینا و قیمت ماشینا. لطفاً واسم تو کامنت ها بنویسید. و اینکه چه ماشینایی تو ایران نیست، مثلا چه ماشینای اینجا دیدید که اصلا تو ایران نیست. و مرسی. امید یه سوالی، لند روور یا رنج روور تفاوتشون چیه؟ لند روور اسم مارکشه، رنج روور اسم مدلشه. مثل بنز جی کلاس، لند روور همیشه اسم برنده. امید مرسی بابت ویدیو امروز. قربونت. دیگه بعد. الان قرار مهمی داری؟ آره. پس میخوای کلید پرشه داخلشه دیگه. آره اوکی برو به قرارت برس. آره برش میارم. تو برو به قرارت برس دیگه. اوکی. کلید داخلشه رو صندلیه. باشه. خیالت راحت. آره دیگه کلید رو صندلیه، باز کنی اوکی. امید یه بادیگار همراهت ببری و خفتت نکنن با این. بچه‌ها دیگه داره واقعا خستم میکنه. من واسش بوگاتی میارم، لامبورگینی میارم، فراری میارم. مهران پراید آورده، 206 آورده. فکر کنم کل ماشینای بازار ایرانو بیاره. مهران دفعه بعد لطفاً یه لند کروزر بیار اقلا یا یه نیسان پاترول.